بسم الله الرحمن الرحیم. واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. و من یعتصم بالله فقد هدی الی صراط مستقیم. من خدمت شما عزیزان، مهمانان گرامی، تجار، دانشگاهیان، هیئت دولت و عزیزانی که از دولت اینجا حضور دارند و ما که مهمان شماییم، عرض سلام دارم و از خداوند بزرگ میخوام که این جلسات رو و این نشست‌ها رو منجر به مسیری بکنه که خداوند خودش هر روز در نماز ما رو یاد داده که بگیم خدایا ما رو به راه مستقیم هدایت کن. و راه مستقیم یعنی چنگ زدن به ریسمان خدا. و این آن چیزی است که در حقیقت شایسته و برازنده ماست. ارتباط ما و پاکستان از جهت‌های مختلفی به هم گره خورده. سابقه تاریخی، زبان و ادبیات مشترکی که داشتیم، فرهنگ ما، دین و باور و اعتقاد ما، همه اینها زمینه‌هایی است که ما رو با شما برادران و خواهران گره میزنه، زندگیمون رو، آیندهمون رو با آنچه که هست. علامه اقبال لاهوری، اون ادیب بزرگوار پاکستانی، ابیات و شعرهای بسیار زیبایی در رابطه با نگاه و این که مسلمان‌ها یک آینده روشنی با هم باید رسم بکنند رو داشته. اینجا بد نیست چند بیت از اشعار اون رو خدمت شما بگم که شاید ما ایرانی‌ها بیشتر از شما پاکستانی‌ها با شعرهای زیبا و الهام بخش اقبال لاهوری انیس بودیم، همراه بودیم. در یه بیتی میگه که خدا آن ملتی را سروری داد که تقدیرش به دست خیش بنوشت. با آن ملت سر و کاری ندارد که دهقانش برای دیگران کشت. خداوند میگه اون ملتی رو که سرور، اون ملتی رو سرور و آقا میکنه که برای عزت و سربلندی خودش تلاش میکنه، زحمت میکشه. اون آدمایی که برای دیگران تلاش میکنن، چشم در سرزمین دیگران دارن، خدا به اونا هیچ حاصلی نمیده جز آوارگی و بیچارگی. ما سیاستمداران، ما دانشگاهیان، ما تاجران باید دست به دست هم بدیم و وحدت و انسجامی رو که در اشعار اقبال هست، در اشعار و فرهنگ ما هست، در آیات قرآن هست، در احادیث هست، بهش عمل کنیم. من یه شعری رو در سخنرانی ها در ایران و بین مردم بارها و بارها تکرار میکنم، از اقبال. اقبال میگه که همچو آینه مشو محو جمال دیگران، از دل و دیده فروشوی خیال دیگران. در جهان بال و پر خویش گشودن آموز، که پریدن نتوان با پر و بال دیگران. آتش از ناله مرغان حرم گیر و بسوز، آشیانی که نهادی به نهال دیگران. میخواد به ما بگه اقبال عزیز که به جای اینکه چشم به بیگانگان بدوزیم، به جای اینکه خودمون رو محو جمال دیگران بکنیم، به داشته‌های خودمون، به توان و پتانسیل خودمون و به باورها و اعتقاد خودمون باید دل ببندیم. ما با بالهای خودمون میتونیم پرواز کنیم. با وابستگی به دیگران، با نگاه به دیگران
به اون عزت و سربلندی نخواهیم رسید. خودمونیم که باید تلاش بکنیم به اون جاهایی که باید برسیم و ما میتوانیم برسیم. کافی است که باور کنیم. و در تمام اشعار علامه این تفکر و این اندیشه رو میخواد در ذهن خاورنشینان، در ذهن خاورمیانه‌ای ها همچنان زنده نگهدار و بیدار بکنه که ما میتوانیم به جایی برسیم که برترین و بهترینه. این مهمترین باوری است که باید داشته باشیم. اگر این باور رو داشتیم، اگر به این جا رسیدیم که ما میتوانیم و خودمون رو در مقابل غرب و غربیان کوچک نشماریم و بدانیم که ما برتریم، انتم الاعلون ان کنتم تعلمون، اگر بدانیم و اگر بفهمیم ما قادریم از این وضعیتی که هست با قدرت بیاییم بیرون. ما هیچ چیزی از دیگران پایین‌تر نداریم. اگر از آنها برتر نباشیم از هیچ کسی کوچکتر و پایین‌تر نیستیم. این باور اگر در ما به وجود بیاد راه پیدا خواهیم کرد، به آنجایی خواهیم رسید که خدا برای مسلمانان نشان داده است. راه خدا یعنی راه خلاقیت، علم، دانایی، رحمت، عزت، شرف، بزرگی، استقلال و آزادی. راهی است که ما رو خدا دعوت کرده به اونجا بریم. شما عزیزان اینجا و ما در ایران فرصت‌های زیادی برای کار کردن داریم. آینده جایی نیست که اونا واسه ما رسم کردند. آینده جایی است که ما مصممیم به طرفش قدم برداریم و ما در ایران مصممیم با شما برادران و خواهران پیمان و پیوند ببندیم که در تمام زمینه‌های ممکن دست به دست هم بدیم و به جایی برسیم که خدا رسم کرده. بهترین، ربی اعلا، ربی عظیم، ربی کریم، همه آن چیزی که خدا در مقابل ما قرار داده، الله اکبر، خدای ما بالاتره، راهی که ما میریم برتره. اگر این رو باور کنیم برای رفتن به اون جهت تلاش خواهیم کرد و خدا به ما کمک خواهد کرد. با تمام وجود به این پیام و به این حرف بنده معتقدم دست به دست هم بدیم هر مانعی رو میتونیم از سر راه خودمون برداریم و برای خودمون و برای مردممون و برای کشورهای اسلامی عزت و سربلندی و قدرت رو به ارمغان بیاریم. هو الله الذی خالق، بارئ، مصور، عزیز، جبار، متکبر. این خدایی است که ما هر روز در قرآن ازش نام میبریم. خلق کننده است، صورت بخش، کریم، رحیم، عزیز، پرقدرته و ما اون خدا رو عبادت میکنیم و ما و شما با هم اراده کنیم خواهیم توانست در تمام زمینه‌های ممکن، علمی، اقتصادی، فرهنگی، امنیتی، سیاسی، اجتماعی، طرحی نو در اندازیم. اینو ما میتوانیم با همدیگر رقم بزنیم. ما یک مرز مشترکی بالای 900 کیلومتر با همدیگه داریم. دریا رو داریم، هوا رو داریم، باورها و اعتقادها داره. اگر ما با شما اراده کنیم کاری خواهیم توانست بکنیم که دیگران در ذهنشون هم نگنجد. انشالله این جلسه شما، این مجمعی که شکل گرفته با تعامل و همراهی अपडेट कर रहे हैं आपको इस हवाले से पाकिस्तान ईरान बिजनेस फोरम से ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान खिताब कर रहे हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं, आपसे कुछ देर पहले नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार भी खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि ईरान के साथ तिजारत और सरमायाकारी के लिए कोशा हैं। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।